با سلام به شنوندگان و بینندگان برنامه ما. راستش امروز سوژه‌ای که من میخوام راجبش گپ و گفتی داشته باشم مستقیم به وقایعی که در این دو هفته‌ای که از آخرین صحبت‌های ما میگذره نداره، اتفاق افتاده نداره. مهمترین مسائلی که اتفاق افتاده تغییر سیاست‌های غرب نسبت به اپوزیسیون، بخشی از اپوزیسیون در خارج از کشور، به طور مشخص سازمان مجاهدین هست که با ممنوع کردن مراسمشون و تظاهراتشون در پاریس و حمله پلیس آلمانی به قرارگاه اینها در این کشور و فاصله گرفتن رسمی و بی‌تعارف و خیلی صریح دولت آمریکا از این سازمان هست که بحث‌های زیادی رو دامن زده. دوستان و رفقایی از زمانه مختلف بهش برخورد کردن، صحبت‌های خیلی جالبی در این زمینه شده. در ادامه شاید ما هم بعدا برگردیم و بهش برخورد بکنیم، ولی علی‌رغم این اتفاقات چون صحبت‌های دیگه‌ای شده و من نمی‌خوام تکرار بکنم اونها رو و هنوزم مقداری زوده که نتایج قطعی از این تغییر سیاست گرفت، من می‌خواستم یک برخوردی رو داشته باشم، یک نقدی رو داشته باشم نسبت به دو نامه که از طرف خانم بهاره هدایت که در زندان اوین الان هستن منتشر شده. یکیش در آذر ماه 1401 با شروع جنبش خیزش انقلابی مهسا و دومیش در 23 خرداد 1402 بعد از فروپاشی ائتلاف معروف و موسوم به جورج‌تاون. قبل از هر چیز باید بگم که ما خواستار آزادی بی قید و شرط همه زندانیان سیاسی و عقیدتی از جمله خانم بهاره هدایت هستیم، مستقل از هر نظری که نسبت نظراتون داشته باشیم، همونطوری که مدافع آزادی تمام زندانیان سیاسی عقیدتی، فعالین کارگری، معلم‌ها، زنان مبارز و فعالین جنبش های ملیت ها و همه اینها هستیم. هیچ کس نباید به خاطر فعالیت سیاسی خودش، به خاطر نظرات و عقایدی که داشته در زندان باشه و به طور مشخص خانم بهاره هدایت که الان جزو نسلی هست که جنبش دانشجویی رو در دهه 80 نمایندگی کردن و نقش فعالی در جنبش موسوم به سبز در کنار اصلاح طلبا داشتن، الان به جرم در طی همین مدت نزدیک به 7 سال در زندان بوده و الان هم در زندان هست به خاطر اعتراضی که به انهدام هواپیمای اوکراینی کرده. و این بانوی شجاع در همون زندان دو تا نامه رو نوشته که تاریخاش خدمتتون گفتم و من وقتی که اینها رو نگاه میکردم فکر کردم که خوبه که ما یک برخوردی به اینها داشته باشیم و نظرمون رو راجبش بگیم، چون مسائلی که در این نامه دو نامه مطرح شده مسائل بسیار بسیار جدی هستند و نشون دهنده ذهن بسیار کنجکاو در این حال واقعا هوشیار خانم هدایت هست و در همون حال هم جهتگیری سیاسیش رو به وضوح نشون میده و ما هرگز از مساف نظرات و عقاید نه فرار کردیم نه اون رو مضر میدونیم. برعکس، ما فکر میکنیم که برخلاف دوران جنبشی که منجر به سقوط نظام سلطنتی و روی کار اومدن ضد انقلاب اسلامی در ایران شد و اون وقت میگفتن که بحث ممنوعه، بحث بعد از مرگ شاه، ما اتفاقا فکر میکنیم که نکاتی که خانم هدایت مطرح کرده نکات بسیار مهمی هستند و بحث رو هم همین الان باید کرد و نظرات رو باید روشن کرد تا هر کسی بتونه نسبت به اون در واقع نظرات ارائه شده فکر بکنه و در جدال بین این نظرات یه جمع‌بندی برای خودش داشته باشه. از این زاویه من برعکس کسانی که فکر میکنن الان بهتره که راجع این مسائل بحث نکرد، طرفدار بحث هرچه بیشتر و هرچه گسترده تر بین مکاتب فکری مختلف و گرایشات سیاسی مختلف هستم که هر کدومشون به نوعی منعکس کننده نظرات اخشار و طبقات مختلفی هستن که در ایران هستن. و وقتی شما به دو نامه خانم هدایت نگاه میکنید متوجه میشید که ایشون به عنوان یک آزادی خواه، کسی که طرفدار دموکراسی، سکولاریزم و به نوعی عدالت اجتماعی از زاویه خودش و مخالفت با ستمهایی که در ایران میشه هست،
اون رو به وضوح میتونید ببینید که با مثابه یکی از نمایندگان فکری اقشار میانی در ایران که بخشی از زندگی خودش رو در مبارزات دانشجویی و در مبارزه در جنبش سبز گذرونده، به وضوح این رو آدم میبینه و خیلی خوبه که ما نظرات این دسته از فعالین رو زیر ذره‌بین بذاریم، باشون وارد دیالوگ بشیم. و من یک بار دیگه قبل از اینکه وارد بحث خودم بشم، درود میفرستم به خانم بهاره هدایت و شجاعتش که از زندان این نامه رو نوشته و فرستاده، درست همون جوری که درود میفرستم به رضا شهابی فعال کارگری زندانی که اون هم با شجاعت شهرشامتر دو مورد مطالبی رو از زندان به بیرون فرستاده و هر دوی اینها هر کدوم به نوعی و در هر کدوم در زمینه‌ای در واقع هزینه رو به جان خریدن که از زندان اوین خطاب به افکار عمومی ایران و جهان مطلب بیرون بدن. و این گپ و گفت ما از ورای این میله های زندان با خانم هدایت است. در نامه اول خانم هدایت با صدای بلند اعلام میکنه که دوران اصلاح طلبی به طور قطع به پایان رسیده و توضیح میده که چطور اون و دهه شصتی های مثل اون که در طی جنبش اصلاح طلبی در جنبش دانشجویی بودن و تمام قد در این جنبش شرکت کردن چه اشتباهاتی رو کردن و امید بستن به اصلاح طلبا و مسائل رو مطرح کردن که به قول خودش ما حتی حاضر شدیم سرمایه اجتماعی انباشت شده از جنبش سبز را قمار کنیم. یا ادامه میدن میگه ما همه کار کردیم تا کار به خشونت نکشد، ولی این پروا از خشونت هم کژکار کرد شد و هم بدفهمی ایجاد کرد و اصلاح طلبان با همین معنای معوج از منع خشونت عملا هر کنش اعتراضی را تعطیل کرد. جنبش سبز با روایت نادرست اصلاح طلبان از آن فتح شد و بعد ازش نتیجه میگیری که دوران اصلاح طلبی به طور قطع تموم شده و این جنبشی که در ایران شروع شده اثبات این هست که اصلاح طلبا هیچ جایی ندارن و به درستی مطرح میکنه که این جنبش رو اصلاح طلبا نمیتونن به هیچ کجا ببرن. در اثبات نظر خانم هدایت همین بس که با تمام خوشخدمتی هایی که اصلاح طلبا کردن و تمام چراغ سبز هایی که به هسته ذوب شدگان در ولایت و خود بیت امام کردن، اونها به اینا رو به بازی نگرفتن. برای مقابله با جنبش جینا به هیچ وجه اصلاح طلبا رو به بازی نگرفتن. هر چی اینا خوش خدمتی کردن کسی اینها رو به بازی نگرفت و این حرف خانم هدایت کاملا درسته که دوران اصلاح طلبی و گفتمان اصلاح طلبی به کلی تموم شد. ایشون در این نامه خودش از این نتیجه رو میگیره که انقلاب قطعیه و میگه که از بین بردن این حکومت جنایتکار حتما پرهزینه و پرمخاطره خواهد بود، اما از پرداخت این هزینه ها و مواجهه با خطراتش گریزی نیست، چرا که هیچ خواست جزئی در این رژیم قابل تحقق نیست. و نکته بسیار جالبی که مطرح میکنه، میگه که در چنین شرایطی که ما به سر میبریم، در چنین توازن قوایی که با دولت داریم، حکومت داریم، اصرار بر عدم خشونت مطلق به معنای امتناع انقلاب است. خب هیچ باید آفرین گفت به این خانومی که از توی جنبش اصلاح طلبا میاد، خودش اعتراف میکنه که اشتباه کرده که دنبال اونها رفته و میگه که همه چیز رو ما هزینه کردیم، مسئله خشونت رو به حد بالا مطرح کردیم، اشتباه کردیم. و خلاصه کلام کسی که نقش فعالی به مثابه یک فعال دانشجویی در جنبش اصلاح طلبا داشته، این جنبندی بسیار درست رو مطرح میکنه که دوران گفتمان اصلاح طلبی به کلی تموم شده است و انقلاب قطعیه. این بازگرفتن مفهوم انقلاب و این ستایش این که هیچ، یعنی رسیدن به این که هیچ راهی جز مقابله مستقیم با این رژیم وجود نداره و این مقابله با توجه به ماهیت رژیم در واقع هیچ غیر ممکن هست و حتما هزینه داره و حتما پرمخاطره هست، یکی از جنبندی های درخشانی هست که خانم هدایت به اون میرسه. ما فقط یک یادآوری کوچیک اینجا به ایشون میکنیم که اون موقعی که ایشون دهه شصتی بود و توی جنبش 88 میکرد، ماها نسل شکست خورده انقلاب بهمن ماه بودیم و بدون اینکه در ایران باشیم از روی گفتمانی که اصلاح طلبان مطرح میکردند
خیلی راحت متوجه شده بودیم خانم هدایت که این جماعت سوپاپ این رژیم هستند و تمام گفتمان اصلاح طلبی برای امتناع از انقلاب، چیزی که شما الان دارید میگید رو ما همون موقع میگفتیم و با قدرت باید به شما بگیم که اگر شما تجربه ما رو داشتید یا کمی به تجارب ما نگاه میکردید، همون موقع میتونستید این نتیجه رو بگیرید. من این رو از این زاویه میگم چون در بحث بعدی خودم خواهم رسید به این که خانم هدایت فکر میکنه که در واقع همه چیز رو باید شخصا آدم تجربه بکنه تا بتونه به جلو بره و اینجوری به خودش حق میده که ما حق داشتیم که اشتباه کردیم، ما حق داشتیم که نفهمیدیم که انسان طرف ما رو به کجا میخوان ببرن و خب الان پشیمونیم از اینکه این کارو کردیم، ولی چاره دیگه ای نداشتیم. چرا داشتیم؟ راه دیگه ای ممکن بود، در همون موقع هم راه دیگه ای ممکن بود، جدا شدن از موسوی و کروبی ممکن بود، پیوند زدن جنبش سیاسی رأی منکو به جنبش مطالباتی کارگران و زحمتکشان که در همون موقع در جریان بود ممکن بود. حداقل میباید در جهتش تلاش میشد، نه اینکه به دنبال رهبران اصلاح طلبی رفت که تمام تلاششون این بود که این جنبش سیاسی و اون جنبش مطالباتی به هم دیگه پیوند نخورن. و خانم هدایت و دوستانشون در اون دوره اتفاقا از کسانی بودن که به شدت با این ایده ها مخالفت میکردن و فکر میکردن که جنبش رو باید به اصلاح طلبی محدود کرد. اما ما با توجه به تجربه خودمون از انقلاب پیشین، با توجه به شکستی که خورده بودیم، تحلیلمون از ماهیت این رژیم که همون 20 سال پیش 25 سال پیش میگفتیم این رژیم جز با یک خشونت انقلابی، قهر انقلابی به زمین نخواهد افتاد و این نباید این رو آزمایش کرد. ما میدونیم که ماهیت این رژیم دولت سرمایه‌داری نئولیبرال مذهبی، هر کدوم از این واژه‌هاش در شرایطی مثل ایران برای ما کافی بود که بگیم با این رژیم از طریق مسالمت و از طریق اصلاحات نمیشه جلو رفت و این رژیم پاسخی ولو جزئی به خواسته های آزادی های مدنی، سیاسی و عدالت اجتماعی رو بر نمیتابه. همون موقع امثال من در مخالفت با سیاست هایی که موسوی و کروبی میکردن که اینکه هر نوع شعار براندازی رو مردود اعلام میکردن و اون رو توطئه خارجی ها میدونستن، فقط دولت جمهوری اسلامی نبود که ما براندازهای اون موقع رو عوامل آمریکا و اسرائیل و غیره اینها معرفی میکرد، اصلاح طلب ها هم همین رفتار رو با ما داشتن. و شمایی که خانم هدایت و دوستانتون اون موقع در کنار این آقایان کروبی و موسوی بودید، درکی از ماهیت اینها نداشتید، جوان بودید، میفهمیم این رو، ولی همون موقع هم به راحتی با یک استدلال تئوریک بنابر ماهیت نیروهای درگیر ما میتونستیم بفهمیم که هیچ راهی جز براندازی وجود نداره و راهی که اصلاح طلبان حکومتی دارن به ما نشون میدن جز بردن این جنبش عظیم اعتراضی سیاسی به یک بیابان خشک و اون رو رها کردن سرنوشت دیگه ای نداره و لازم نبود که ما بیایم اون تو هزینه بکنیم، به قول شما سرمایه اجتماعی هم باشدم اون رو هزینه بکنیم، نه، این سرمایه اجتماعی هم باشده رو نباید میبردین توی این. من این تذکرات الان میدم چون توی صحبتهای بعدیتونم من این رو میبینم، این خامی و بیتوجهی به این مسائل رو توی شما متاسفانه همونوز امروز هم میشه دید و این درس نگرفتن از تجارب قبلی هست و اینکه فکر میکنید سیاست در ایران یک صحنه سفیدی هست که تا پیش از این هم اقداماتی نشده و تازه در واقع یه چیزایی داره درش نوشته میشه، این نادرسته. و از اجازه بدید به ما که یادآوری بکنیم به شما تمام این نتایجی که شما به درستی بعد از شرکت در اصلاح در جنبش اصلاح طلبی، بعد از پذیرش رهبری موسوی کروبی به این رسیدید و الان با درد هرچه تمامتر میگید که او با وجدان بیدار خواندن خمینی به بدنه این جنبش پشت کرده، ما همون روز گفتیم که ایشون پشت خواهد کرد، ناگزیره که پشت بکنه. اصلاح طلبی در چارچوب این رژیم ناگزیره به کرنش در مقابل رژیم خواهد کرد. کسانی که خشونت رو تا حد مطلق منع میکنن، قهر انقلابی رو منع میکنن، ناگزیر خواهند بود که در مقابل تهاجم جمهوری اسلامی و هسته سفت اصلیش که قدرت واقعی در دستش است، یعنی ولایت فقیه و اون حلقه دوله بر خودش، ناگزیر به کرنش خواهد بود. لازم نبود ما بریم تو این جنبش شرکت بکنیم، این رو با تحلیل درست و علمی میتونستیم همون موقع جنبندی بکنیم که ما کردیم، اسنادش هم هست، شعار هم نبود،
استدلال میکردیم، نشون میدادیم که این رهبری از کجا اومدن، ماهیت رژیم رو تحلیل میکردیم و میگفتیم که اصلاح طلبان حکومتی ما رو به ناکجا آباد میبرن و اینها قادر نخواهند بود در مقابل اون بایستن. و حتی شجاعت موسوی و کروبی که روی نظرات خودشون ایستادن و حصر خانگی رو پذیرفتن که شایسته احترامه و این رو باید گفت و خودشون رو نفروختن، دوباره ذوب نشدن در ولایت، این یک دستاورده براشون، ولی این دستاورد فردی اونهاست که ما بهش احترام میذاریم ولی دردی از ما حل نمیکنه، چرا که اینها کسانی هستند که با سیاستهای نادرست اون جنبش رو به قهقرا بردن و گفتمان اصلاح طلبی که 20 و چند سال در فضای سیاسی ایران حاکم بود در واقع حرکتی بود در مقابل انقلاب، در مقابل براندازی و در خدمت به چارچوب فعلی نظام حکومتی و مردود بود، ضد انقلابی بود و ما این رو همون موقع میگفتیم با تحلیل و نه با شعار. خانم هدایت در این نامه دستاوردهای جنبش مهسا رو تقریباً آذر ماه نوشته شده دیگه وسط اون بود مطرح میکنه که اولین دستاوردش دوباره این مسئله براندازیه، این که این انقلاب قطعیه و ما هیچ راهی جز درگیری با این رژیم نداریم. دومین دستاوردش اینه که نشون میده که مسئله حجاب یک مسئله فرهنگی نیست بلکه یک مسئله کاملا سیاسی در ایران با ذات این رژیم ارتباط داره که ما کاملا باش میکنیم، که البته خانم هدایت توی نامش از این فرصت استفاده میکنه یک حمله بکنه به چپی که همه چیز را از قیف سرمایه‌داری میبیند حالان که حجاب ربطی به آن ندارد. خب این لگدی که خانم هدایت به چپ میزنه یک بار دیگه نشون میده که اینها ایشون یک از یک زاویه معینی به مسئله مسائل سیاسی نگاه میکنن که هر جایی میخواد نشون بده که ما با چپ ضد سرمایه دار ایشون خیلی در واقع دل خوشی از اونها نداره و این مسئله رو که چپی که همه چیز رو عقیف سرمایه داری میبینه و چون حجاب هم رفتی به سرمایه نداره میگه پس مسئله نیست. خب این در مورد بخش بزرگی از چپ انقلابی ایران که ضد سرمایه داری هست و از مسئله کشف حجاب هم دفاع میکنه و طرفدار آزادی پوشاک در واقع هست، به این معنا میگه باید حجاب رو برداشت و آزادی پوشک رو به زنان و دختران ایرانی داد، ضد سرمایه داری هست ولی همه چیز رو هم از قیف سرمایه داری نگاه نمی کنه. و ایشون البته بخشی از چپ بین المللی رو بهش اشاره دارن ولی در این میان خب همه رو تر و خشک با هم می سوزنن. ولی به هر حال ما باش موافقیم که این جنبش نشون داد که مسئله حجاب یعنی مسئله ستم پدر سالارانه مذهبی که به زنان ایران وارد میشه یک مسئله مهم و یکی از مسائل آزادی های مدنی و سیاسی بسیار مهمی هست که با تار و پود رژیم جمهوری اسلامی عجین شده و تا وقتی این رژیم هست این رو بهش نمیتونه پاسخ بده. این یکی از دستاوردهای جنبش زن زندگی آزادی هست که ایشون به درستی بهش اشاره میکنه. دستاورد سومی که خانم هدایت بهش اشاره میکنه یک همگرایی در این جنبش دیده شده بین ملیت‌ها و اقوام مختلفی که در ایران هستن. این خیلی جالبی که ایشون کامل از واژه اقوام و اقلیت‌ها استفاده میکنه، از اصل ملیت‌ها استفاده نمیکنه. خب این نشون میده که در کجای سپهر سیاسی نسبت مسئله ستم ملی ایستادن، ولی الان من مثلا اون نیست. مسئله ای که میگه وزن همگرایی در چارچوب یک پارچگی سرزمینی بسیار زیاد بود، امکان تأسیس یک میثاق جدید که هم متضمن یک پارچگی سرزمینی و هم متعهد به حقوق اقوام و اقلیت ها باشد خیلی زیاده. خب ما معتقدیم که اتفاقا این جنبش نشون داد که ستم ملی یکی از ستم هایی که مثل ستمی که بر زنان اعمال میشه در ذات این رژیم هست. این رژیم رژیم هست که حقوق ملیت‌های ساکن ایران رو به رسمیت نمی‌شناسه و این رو همواره به درگیری با اون می‌کشونه. ولی از این زاویه که ایشون مطرح می‌کنن که همگرایی به وجود اومده، این یک خبر خوشی هست به خصوص برای چپ‌های ضد سرمایه‌داری که معتقدند در چارچوب جغرافیای ایران آن چیزی که تضاد اصلی و اساسی ما هست مسئله تضاد کار و سرمایه است، یعنی روابط اجتماعی سرمایه‌داری که انقلاب اجتماعی رو ما رو مثلا نشون میده که ما باید در هم به کوبیم رو فراتر بریم و این همگرایی که بین ملیت های مختلف کردها و بلوچ ها و لورها و فارس ها و آذری ها و غیره اینها در ایران خودش رو نشون داد یک خبر بسیار بسیار خوش برای تمام کسانی است که معتقد به اتحاد همه اینها
علیه رژیم جمهوری اسلامی و علیه نظام سرمایه‌داری در ایران هستند. از این زاویه ما هم این همگرایی رو یک دستاورد می‌شناسیم، بهش لبیک می‌گیم و این رو تقویت خواهیم کرد و ما هم فکر می‌کنیم در چارچوب یک دولت دموکراتیک که متناسب مبتنی بر عدالت اجتماعی با جهتگیری سوسیالیستی باشه، قطعاً می‌تونه که پاسخی بده به اینکه این خلق‌ها از حقوق خودشون در کشور ایران، جغرافیای ایران بهره‌مند بشن و بتونن جلو برن. برای این از نظر ما چپ‌های ضد سرمایه‌داری این است که باید مفادی که به عنوان حکومت کارگری بهش مطرح می‌کنیم در ایران رعایت بشه و تنها نیروهایی که میتونن حقوق ملیت‌های تحت ستم در ایران رعایت بکنن اتفاقاً چپ‌های انقلابی سوسیالیست و کمونیست هستند. توی بس دیگه ما با خانم هدایت جای دیگه میتونیم بکنیم، ولی این رو گفتم که این دستاوردی که ایشون میشمرن مسئله‌ای هست که باش موافقن. ما موافقیم، ما هم فکر میکنیم که همگرایی بسیار بالایی وجود داره و این اجازه سوء استفاده قدرت‌های بزرگ که همواره از دوره بیسمارک تا الان هدفشون در واقع ایجاد مینی استیت بوده، کشورهای کوچک مثل آلبانی، نگاه کنید، مثل آلبانی، مثل اقلیم کردستان که این هماهنگ شدن با یکی از سرمایه با سیاست‌های امپریالیسم آمریکا، الان داریم می‌بینیم همه به وضوح جلوی چشم ما است. یک لابراتواری است که خیلی با دقت هم باید بهش نگاه کرد، ببینید چه دستاوردهای مثبت و چه دستاوردهای منفی رو، نکات منفی رو در واقع ازش میو ما می‌تونیم بیرون بکشیم. ولی این مینی استیت ها که از دوره بیسمارک، صدر اعظم قرن 19 آلمان و ناپلئون تا به امروز سیاست قدرت‌های بزرگ بوده، کوچیک بکن تا بتونی در واقع سلطه داشته باشی بهش، در ایران خطرش بسیار کمتر است به خاطر هوشیاری که مردم ما نشون دادن و این همگرایی عظیمی که در این جنبش بود و این رو باید آفرین گفت به همه این فعالینی که درش بودن. خب این نامه آذر ماه خانم هدایت است. ایشون بعد از فروپاشی میثاق جورج‌تاون و منشور مهسایی که رضا پهلوی و حامد اسماعیلی و علی نژاد و مهدی و نازنین بنیادی و اینا، شیرین عبادی، اینا با هم دیگه امضا کرده بودن، در خرداد 1402 یعنی همین ماه گذشته یک نامه دیگه ای رو مطرح میکنه و یه سری مسائل بسیار بسیار مهم میره درش مطرح میکنه که بازم من آفرین میگم به خانم هدایت که بسیار تیزبینه، مسائل رو خیلی خوب میبینه و از دید خودش، جایگاه خودش مسائل رو مطرح میکنه که میشه بهش برخورد کرد و ما خیلی خوشحال هستیم که کسانی مثل خانم هدایت وجود دارن که این نظرات رو فرمول بندی میکنن و با شجاعت هرش تمامتر دوباره یادآور میکنم از پشت میله های زندان اوین با جامعه و فعالین سیاسی در میان میذارن. ایشون میگن نزد نیروی سیاسی تراز اول تسخیر خیابان کافی نیست، کار ویژه او آن است که به تسخیر قدرت بیاندیشد. اون جمله درخشانه، همون چیزی که ما مارکسیستا از زبان لنین میگیم مسئله اصلی هر انقلاب مسئله قدرت سیاسیه. شما فقط این نیست که راههایی رو که میخواید بگیرید که چجوری باید انقلاب کرد، قیام کرد یا غیر این حرفا، اصل قضیه اینه که قدرت سیاسی رو باید بگیرید و چه چیزی رو میخواید جاش بیارید. و این در واقع مسائلی هست که خانم هدایت شروع کرده تو این نامه صحبت کردن، ضمن اینکه اثبات میکنه که میثاق جورج‌تاون از اول محکوم به این فروپاشی بود، سنگ بناش درست گذاشته نشده بود و غیره و غیره و غیره، یه سری شرایطی رو برای رهبری توش میشموره و یه سری مسائل رو مطرح میکنه که میگه که بر اساس اونها حرفایی که میزنه اینه که میگه بر اساس یه سری کلیات مثل دموکراسی، عدالت اجتماعی و غیره و غیره و غیره که تو نامه قبلی خودش خیلی اینها رو خوب شمرده بود، میگه ایده های حیاتی همچون دموکراسی، سکولاریسم، عدالت اجتماعی، آزادی، زبان مادری، یکپارچگی سرزمینی و حقوقی همچون حق تسلط‌یابی و غیره و غیره اینا رو شمرده بود اونجا. یک چیز توش نبود، جمهوری خواهی. توی نامه اول واژه جمهوری در ادبیات خانم هدایت اونجا نیست. در نامه دوم از اونم فراتره، مشخصاتی که میده خانم هدایت و دعوتی که میکنه از اپوزیسیون که اینقدر تو سر هم دیگه نزنید، بلکه فکر این باشید که متحد بشید یا غیره و غیره، مطلقاً صحبت از ایده جمهوری خواهی درش نیست. ایشون در رو کاملاً باز میذاره برای اینکه سلطنتی ها هم
در این ائتلاف شرکت داشته باشن. بدتر از اون، اونجایی که مشخصات رهبری که میتونه جنبش ایران در دست بگیره، شرایطی که براش میشمونه، یکیش مقبولیت بین المللیه و اینکه رهبر یا حلقه کوچکی از افرادی که در کنار او هستن، این واژه رو ازش استفاده میکنه، اینها باید در واقع مقبولیت بین المللی داشته باشن. این یه چراغ سبز خیلی پررنگ به اگر نه به رضا پهلوی، حداقل با آدمای مثل حامد اسماعیلیون و غیره هست. یعنی این که شخصیت هایی که میتونن این رهبری رو بگیرن میبایستی مقبولیت بین المللی داشته باشن، راه رو برای سیاستمداران چپ به کلی میبنده، چون دموکراسی های غربی و قدرت های غربی هیچگاه مقبولیتی رو به افرادی که از جناح چپ میان نخواهند داد، مگر اینکه در واقع کار دیگه نشده باشن و اونا پیروز شده باشن و اینها مجبور باشن که حداقل برای فرم هم که شده اونا رو به مقبولیت بشناسن. یعنی مقبولیت سیاستمداران و نیروها و قدرت‌های سیاسی که از جناح چپ انقلابی در ایران حرکت میکنند و میان بالا، فقط بعد از پیروزی از طرف نیروهای بین المللی مد نظر خانم هدایت به رسمیت شناخته خواهد شد. پس این مقبولیت مخصوص اپوزیسیون راسته که خانم هدایت دارن میگن، جایگاه خودشون رو اینجا دارن روشن میکنن. علارغم اون عدالت اجتماعی که دارن میگن، ایشون طرفدار یک همه با همی هستن و به خصوص این که همه با همی با کسانی که مقبولیت بین المللی داشته باشن. به طور دو فاکتور نیروهای چپ از این مقبولیت عملا بیرون هستند، ولی ایشون به این بسنده نمی کنه. نه فقط مسئله جمهوری رو مطرح نمی کنه، نه فقط در رو باز میذاره برای همه با همی از نوع اینکه سلطنت طلبان توش باشن و بعدش ما با رأی خودمون تعیین بکنیم که چه نظامی رو میخوایم انتخاب بکنیم، درست فرمولی که سلطنت طلبان الان دارن مطرح میکنن و این رو پیش میبرن. خانم هدایت چراغ سبز بزرگی رو به اینها میزنه و از اینم فراتر میره. بین تمام مدل های حکومتی که وجود داره ایشون به هیچکدومش برخورد نمیکنه الا یک. ایشون میگه نمونه دیگر اختشاش فکری برآمده از پیجویی یوتوپیاهای نامحقق است و با این روی کرد که گویا ما با براندازی جمهوری اسلامی قرار است به تمام پرسش‌های معطل مانده تاریخ بشریت پاسخ بدهیم و بهشت ظاهراً برینی بسازیم که بشر دوپا تا کنون تجربهش نکرده است. ایده هایی همچون اداره شورایی و دموکراسی رادیکال از این دستند. اینها حاصل یوتوپیایی اندیشی و انقطاع از واقعیتند و پیامدشان سترونی سیاست در روزگار معاصر است. ما قرار نیست مدل حکمرانی را از کره ماه بیاوریم، بلکه بضاعت تاریخی من حکم میکند بسیار محتاطانه از مدل‌های تجربه شده موفق، پایدار، محقق، پایدار و موفق موجود در جهان امروز الگو برداری کنیم. ما قرار نیست و در استطاعت سنت و تمدنمان هم نیست که مرزهای تاریخ و تمدن کل بشریت را در نوردیم. پایان نقل قولی که من ازشون کردم. که البته اینو بگم که اتفاقا ایرانی‌ها وقتی که میرسن مسائل حقوق بشر و غیره میگن ما استطاعت تاریخیشو داریم و رجوع میدن به 2500 سال پیش و منشور کوروش با همه تقلبایی که توی اون میشه. بالاخره یه سری از چیزای ضد جنگی رو که توی این منشور به طور واقعی مطرح شده رو به عنوان یک دستاورد بشری اونجا میارن و استطاعت تاریخی ما اتفاقا هست. ما میتونیم به خودمون اجازه بدیم که سری الگوهایی رو مطرح بکنیم که شاید بقیه امتحان نکرده باشن، ولی هر به کلی نادرسته، چون اداره شورایی و دموکراسی رادیکال خانم هدایت الان یکی از ایده هایی هست که نه تنها در محافل فکری دانشگاهی یا فعالین کارگری و جنبش های محیط زیست، جنبش های زنان و غیره میشه، بلکه در جنبش های بزرگ توده‌ای دارن روش کار میکنن و یه سری حرکاتی رو دارن انجام میدن. شما همون جوری که موقع اصلاح طلبی ندیدید تجربه قبلی رو و خودتون انداختید توی اون تا سرتون به دیوار خورد و بعد گفتید که اشتباه کردیم و گوش نکردید به حرف آدمایی مثل ما، الان هم چشمتون رو به روی واقعیت دارین میبندید. کی گفته که مسئله اداره شورایی و این ایده های یوتوپیایی که شما مطرح میکنید در کره خاک برای اولین بار داره مطرح میشه و هیچ کجا هم هیچ کاری نکردن؟ بعد جنبش زاپاتیستا در دهه 90 که تا امروز ادامه داره چیه؟ بعد جنبش های شهروندی از نوع دموکراسی مشارکتی در پورتو آلگرو برزیل که مدت 20 سال
کنترل در واقع این شهرها رو به دست شهروندان داد و اونا با شرکت مستقیم در اداره اون زندگی خودشون رو این رو به اون رو کردن و از مدارسی که گچ نداشتن که روی دیوار بنویسن تبدیل شدن مدارسی که الگو شد برای جاهای دیگه که توی برزیل و این صرفاً به خاطر روی کار اومدن دولت لولا و اون سوسیال دموکراسی ویژه‌ای که اونجا بود ممکن شده بود. خوام بگم که نمونه‌هاشو دارم میگم، نه اینکه ما هم همون کارو باید بکنیم، ولی وجود داره. همین الان بیخ گوش ما با تمام کشفهمیایی که ازش وجود داره، با تمام اغراق‌هایی که در موردش میشه که باید باش مرزبندی کرد، تجربه روژاوا در منطقه کردستان عراق و سوریه و غیره یکی از جایی است که مسئله دموکراسی رادیکال داره خودشو نشون میده. ولی من اونم نمیگم. شما لطفاً بیایید به بحثایی که امروز توی کشورهای پیشرفته‌ای که می‌خواید از مدل اون استفاده بکنید گوش بکنید که همه‌شون دارن میگن دموکراسی پارلمانی به اون شکلی که در 100-150 سال اخیر در این کشورها ازش استفاده شده به یک چیز گندیده‌ای هست که در مسائل حیاتی کاملاً حق رو به 1%ها میده و اجازه نفس کشیدن به بقیه نمیده و شما این رو از روی کاهش مداوم شرکت مردم در این انتخابات میتونید بفهمید که این دموکراسی که تجربه شده ثابت کرده که برای حفظ منافع طبقه حاکم و 1%های جامعه هست و در مسائل مهم و حیاتی وقعی به نظرات مردم نمیده و مکانیزمش جوری هست که اجازه دخالت هم نمیده. آخرین نمونهش رو من خدمت شما بگم که ما داریم زندگی میکنیم، مسئله جنبش بازنشستگی، یعنی یکی از پایه‌های دولت رفاه در فرانسه، حمله دولت نئولیبرال مکرون به اون، مخالفت 2/3 مردم با اون، تظاهرات میلیونی، 14 بار تظاهرات کردن که در مجموع 20 میلیون نفر اومدن توی خیابون و اعتراض کردن علیه اینها و همه پرسی ها تا امروز نشون میده که مردم قبولش ندارن. این رو حتی به رأی پارلمان هم نذاشتن و از بالای سر اونها رفتن. این تجربه موفق رو شما میخواید تو ایران پیاده بکنید و بهانه این که بقیه ایده ها یوتوپیایی هست نمیتونید برید جلو، در خود ایران همین ایده اداره شورایی که اسماعیل بخشی رفقاش در هفته به مطرح کردن چه دستاوردی داشت؟ آیا مسئله خصوصی سازی مافیایی رو تبدیل به یک مسئله ملی نکرد؟ آیا بخش بزرگی از کارگران هفته پر رو در سرنوشت خودشون سهیم نکرد؟ آیا این رو به عقب نروندن؟ کاری نداریم که این شکست خورد یا نخورد، برای اینکه یک مورد بود. فقط میخوام بهتون بگم که یوتوپیا که فقط در حرف باشه و هیچ جای دنیا امتحان شده باشه نیست. ببینید خانم هدایت، شما اونجا موقع اصلاح طلبی گول آقایونی مثل اصلاح طلبان حکومتی، حتی بهترین نوعش یعنی آقای کروبی و موسوی و کروبی رو خوردید، الان دارید به خودتون انتقاد میکنید. در سطح حکمرانی و نمونه های آزمایش شده شما دارید الان حرف خانم تاچر رو تکرار میکنید. There is no alternative. هیچ آلترناتیو دیگه وجود نداره. ذهن خیال باطل. از اوائل دهه 90 میلادی، یعنی از 30 سال پیش، جنبش های اجتماعی ضد سیستمی به اشکال مختلف مثل زاپاتیستا که من گفتم و مثل تمام جنبش های بومیان در آمریکای لاتین که حداقل دستاوردش این بود که دولت های از نوع چپی که در بولیوی دوران اولیه چاوز، در ونزوئلا ببخشید و بولیوی و کشورهای دیگه مثل گواتمالا، اکوادور و اینها وجود داشت، تجربی بود که اومد و شکست هم نخوردن، نتایجش حتی تا امروز هم هست و اینا جدال بین این نیروها همچنان در جریانه. خیلی یوتوپیایی نیست دخالت دادن مردم. مسئله رفراندوم شهروندان که در ونزوئلا مطرح شده که اتفاقا دوبار علیه خود چاوز ازش استفاده شد، یک دستاورد بزرگی. میدونید چرا؟ برای اینکه برای اولین بار در دموکراسی رادیکال مسئله دادن حق عزل به کسانی که انتخاب میکنن روی میز اومده، چیزی که دموکراسی پارلمانی با تمام قوا هم بر علیهشه، هم اساساً جوری طراحی شده که بر علیه اون باشه. شما در اینجا به قول مارکس فقط حق دارید که هر چند سال یه بار یه در انتخاب بکنید، بعد هیچ کنترلی روشون ندارید. اینا میتونن پشت بکنن به اون به فاصله 24 ساعت، مثل کاری که آقای فرانسوا هولاند که تازه از جناح چپ هم میومد با مردم فرانسه کرد، با شعار دشمن من سرمایه مالی است روی کار اومد و به قول سرش حلیمی سردبیر لومون دیپلماتیک در عرض 48 ساعت رفت برلن و صراحتاً به خانم مرکل به عنوان فرمانده سرمایه مالی اروپایی گفت همه اینها برای انتخابات بود. ما همون سیاست های سرکوزی رو به همون سیاست های نئولیبرالی رو ادامه میدیم. اینه
این دموکراسی پارلمانی موفقی که تجربه شده و در همه جا شاهد زانو زدن جناح‌های سوسیال دموکرات در برابر هژمونی سرمایه مالی و این فضاحتی است که الان داریم. یونان رو ببینید چیکار کردن، کشور پیشرفته، مدلی هم هست که اتفاقا در چارچوب همین مدلی که شما میخواهید باشه هستن. اونجایی که رفراندوم کردن و مردم رأی دادن که ما زیر بار اتحادیه اروپا و بانک بین المللی جهانی و صندوق بین المللی پول نخواهیم رفت، پشت کردن بهش. در هیچ کدوم از اینجا انتخاب کنندگان حق عزل ندارند. میدونید در چه مدلی دارن؟ یوتوپیایی، در مدل شورایی، در همین اداره شورایی، در حکومت شورایی به مردم هم حق انتخاب میدن هم حق عزل میدن که دیگه نماینده ها بعد از انتخاب شدن نتونن پشت بکنن به قول هایی که دادن. این یک دستاورد بشریته و الان توی جنبش زاپاستیسا داره اجرا میشه، در روژاوا داره اجرا میشه، قابل اجراست در پورتو الیگره، در سطح شهروندی، در سطح شهرداری ها اجرا شد، شدنیه. ولی قدرت های بزرگ، دولت پنهان، دیپ استیت به قول آمریکایی ها، با تمام قوا جلوش رو میگیرن. این اوتوپیایی نیست، نیروهای جلوی اجرای اون رو میگیرن. وظیفه ما این نیست که این ایده ها رو به عنوان اوتوپیایی بریم رد بکنیم. وظیفه ما مبارزه با اون نیروهایی هست که اجازه محقق شدن این رو نمیدن. اما صحبت من با شما خانم هدایت از این فراتر میره. شما میگید که ما از کره ماه که نمیخوایم مدل بیاریم. کاملا درست میگید. من گفتم ما از آپاتیستا مدل میاریم، از روژاوا مدل میاریم. اینا زمینی هستند، کره ماه هم که نیستن، این بغل گوش خودمون هست. درست؟ سعی میکنیم که تکمیلش بکنیم. در همه جا این وجود داره. حتی در هندوستان، در ایالتهایی که کمونیستان نیروی مهمی هستند، این نحوه اداره حکومتی در جریانه. نمونهای زیادی رو میشه بهتون نشون داد. ولی بحث من با شما از این خود فراتر میره. شما میگید که ما مدل‌های موفق رو باید بگیریم ببریم جلو، درسته، و اون وقت جمهوری‌خواهی رو مطرح نکردید، درست؟ حالا شما به ما میگید حکومت شورای اوتوپیاییه، ما به شما میگیم نظام سلطنتی چی؟ اونم اوتوپیاییه؟ تا حالا تحقق پیدا نکرده؟ تا حالا آزمایش نشده؟ آیا در ایران نظام سلطنتی آزمایش نشده؟ شما چرا نسبتون سکوت میکنید؟ چرا ایده اداره شورایی رو به عنوان اوتوپیا میکوبید و میگید ما اونجایی که آزمایش شده میخوایم بگیریم، نمونه های موفق و دنبال نمونه های موفق میگردید؟ چرا به نمونه سلطنت در ایران اشاره نمی کنید؟ چرا در رو باز میذارید برای همگرایی با اونها؟ چرا فکر میکنید که همه با همی با اونها ممکنه؟ در صورتی که این تجربه آزمایش شده در ایران. ما میدونیم این جناحی که سلطنت طلبه، طالبان سلطنت الان امروز ما بخاطر میگیم بهشون، به خاطر فجایعی که مثل حزب الله های اون موقع دارن در میارن، اینها همون سیستم رو دوباره میخوان بیارن و این آزمایش شده است، یوتوپیایی هم نیست، محقق هم شده در ایران. چرا شما علیش موزه نمیگیرید؟ چرا در دو نامه‌ای که نوشتید که پر از حرفای بسیار سنجیده، بسیار مهم و قابل تعمق است، راجع به سلطنت حرف نمیزنید ولی با اداره شورای خط‌کشی میکنید؟ اون اوتوپیایی میدونید؟ این نمونه رو که آزمایش شده رو حتی محک آزمایش هم که گذاشته شده 50 سال مردم این زیر یوغ اون بودن رو مطلقاً بهش اشاره نمی‌کنید؟ آیا این همون دلیلی نیست که باعث میشه شما در اون ردیفی که از آزادی و عدالت اجتماعی رو غیر می‌کنید جمهوری رو جا میندازید؟ یعنی آیا شما خودتون گرایش به این نوع سلطنت این نوع حکومت آزمایش شده و موفق از نظر شما دارید؟ این سوال بزرگیه که برای هر کسی که این دو نامه شما رو بخونه، ضدیت خشن شما با ایده های جدید مدرنی که مثل اداره شورایی و حکومت شورایی هست و به هیچ وجه تو کره ماه و مریخ نیست، در همین کره ارز قابل اجرا هست و مسئله توامان دادن حق انتخاب و حق عزل نمایندگان رو میگیره. ویروسی که اگر شما توی دموکراسی پارلمانی بذارید بساط 1% ایران رو به هم میزنه. لابی ها دیگه نمیتونن کار بکنن، لابی ها دیگه نمیتونن نماینده رو خریداری بکنن، شرکت های فراملیتی نمیتونن مثل بلایی که سر ماجرای نفتا توی آمریکای لاتین ایجاد کردن، که اتفاقا جنبش زاپاتیسی در اعتراض به این جنبش، به این قرارداد نفتا، قرارداد آزاد بین کشورهای آمریکای لاتین و ایالات متحده آمریکا و کانادا شکل گرفت، در اعتراض به این هژمونی سرمایه نئولیبرال شکل گرفت. درست؟ من یادم رفت بگم که به دنبال اون جنبش‌های فروم سوسیالیستی که فروم‌های اجتماعی که مطرح شد، برخلاف نظر خانم تاچر و امثال شما که میگید آلترناتیو دیگه‌ای نیست
و همین هایی که بوده ما باید اینا یکی رو انتخاب بکنیم، همین هایی که الان هست و این کثافتی رو که الان ما داریم میبینیم برای ما درست کرده که اوکسفام توضیح میده که 1 میلیارد نفر آب آشامیدنی ندارند، 2 میلیارد نفر چیزی به نام خانه ندارند و این نتیجه همین مدل های موفقی است که شما میگید از توی اینا باید در آورد. در مخالفت با اینها در دهه 90 جنبش های پرقدرت ضد سیستمی، یکیش هم فروم های سوشیال بود که اتفاقا با این شعار اومدن که شما کوچکترین اشاره بهش نمی کنید چون باش موافق نیستید، چون این رو اوتوپیایی میدونید. شعارش میدونید چی بود؟ در مقابل there is no alternative خانم تاچر، هیچ راه دیگه وجود نداره، گفتن جهانی دیگر ممکن است و این جهان دیگر ممکن است همه جا خودش رو داره نشون میده. و در زمینه دموکراسی رادیکال که شما میگید یوتوپیایی، چرا یوتوپیایی؟ چرا دادن حق عزل به کسانی که انتخاب میکنن یوتوپیایی؟ خانم هدایت چه اشکالی در این وجود داره؟ من به آقای هلند رأی دادم برای اینکه گفت دشمن من سرمایه مالیه. ایشون 48 ساعت بعد رفت به خانم مرکل گفت اینا شعار بوده و ما همون سیاست رو ادامه میدادیم. چرا من نباید بتونم ایشون رو بکشم پایین؟ بگم شما خیانت کردی آقا، من به این رأی ندادم. مثل مکرون الان، مثل مسئله که با مکرون است، مردم میگن ما به این برنامه تو رأی ندادیم، ما به تو رأی دادیم چون در مقابل نئوفاشیستایی مثل خانم لوپن بودی، تو حق نداری این رو پیاده بکنی، ما باش مخالفیم. میگن برو این گم شین، نظام اینه، رهبری هم به من داده، رئیس جمهورم، قانونم با منه و همه اقداماتی هم که کرده کاملا قانونیه. گندیدگی دموکراسی نمایندگی الان داره خودش رو نشون میده. نه اینکه انتخاب کردن کار غلطیه، انتخاب کردن اساس یک دموکراسیه، چه دموکراسی بورژوایی چه دموکراسی سوسیالیستی، رأی مخفی، رأی عمومی اساس اینهاست. اما یکیش در همونجا ترمز میکنه، دست دولت پنهان رو باز میذاره، یکی با دادن حق عزل اجازه این رو نمیده که کسانی با یک برنامه بیان جلو برای خر کردن مردم و به محض اینکه به قدرت رسیدن برن با 1% از کلان سرمایه‌داران و طبقه حاکم سازش بکنن، لابی هاشون رو بیارن جلو ببرن. و من سر این موضوع من بازم صحبت خواهم کرد. خواستم این رو بگم که دونامه‌ای که من از شما خوندم شما رو در طیف کسانی قرار میده که اگر قدرت رو گرایشاتی مثل شما در دست بگیرن، ما در بهترین حالت یه چیزی شبیه جمهوری آذربایجان آقای علیوف خواهیم داشت که همین مدل های موجود رو گرفتن و آوردن، و در بدترین حالت ائتلافی از شما و سلطنت طلبا رو خواهیم داشت، چون شما مسئله جمهوری رو هم حتی باز میذارید. من نمیگم جمهوری سوسیالیستی، جمهوری شوروی، شما اساسا جمهوری رو باز میذارید. و از این زاویه با تمام احترامی که برای شما به عنوان یک زندانی سیاسی فعال، باهوش و جستجوگر قائل هستم، باید بگم که شما درست مثل آقای موسوی و کروبی اما در یک سطح دیگه‌ای دارید یک همه با همی رو تبلیغ میکنید و درهایی رو باز میذارید که افعیهای سلطنت طلب از طریق اون خواهند آمد و همه چیز رو زیر رو خواهند کرد و مقبولیت بین المللی هم دارند، چرا که خاندان پهلوی طی 50 سال ثابت کرده که منافع قدرت‌های بزرگ امپریالیستی رو به خوبی ازش حمایت میکنه و اونجایی هم که نتونه ازش حمایت بکنه میکشنش پایین و کس دیگه رو به جاش میارن و اعتراضی هم نخواهد کرد. هم پدر هم پسر با کودتا آوردنشان با لگد بیرونشان کردند قدرت‌های امپریالیستی که اینها پیششون مقبولیت داشتند. خانم هدایت، کسی که قدرت‌های امپریالیستی نسبت بهش نظر خوش داشته باشه و این از نظر اون کس یا کسانی که اینها بهشون نظر خوش داشته باشن مقبولیت داشته باشن، ایران رو به ناکجا آبادی میبرن که در بهترین حالتش تکرار میکنم میشه جمهوری آذربایجان آقای علیوف که خیلی هم مقبولیت بین المللی داره. با همه اینها یک بار دیگه تکرار میکنم، من خواهان آزادی تمام من و رفقای من، امثال من، خواهان آزادی بی قید و شرط تمام زندانیان سیاسی و عقیدتی مستقل از ایدئولوژیشون هستند و آرزو میکنم که یک روزی فرصتی باشه من و شما آزادانه با هم به نقد نظرات هم دیگه فرستیم، نه اینکه من مجبور باشم از بیرون جای گرم و نرم با شما که پشت میله های زندان هستید از این زاویه به گپ و گفت بشنوم. به امید اون روز، درود بر شما.